درود بر مردم فهیم و آگاه ایران. من سارا عباسی همسر منوچهر بختیاری و مادر سالن بختیاری هستم. امروز 31 تیر ماه بعد از 23 روز همسرم با من تماس گرفتند و گفتند در اعتراض به اینکه تماس آزاد نداشته تماس نمی گرفتند. در این مدت دادستان قزوین با دادستان کرج مکاتبه داشته که به ایشان تماس آزاد دهند، اما دادستان مددی گفتند، با جدیت تمام گفتند که فقط در حضور امنیت و مأمور زندان میتونه همسرم تماس داشته باشه. با وجودی که ایشان بیمار هستن و نیاز فوری به جراحی دارن، اما دادستان کرج به خاطر مشکل شخصی فقط به اتهامات واهی به ایشان پرداخته. اتهام جدیدی که به ایشان وارد شده تبلیغ علیه نظامه که این پرونده در شعبه یک بازپرسی کرج هست و آن را ارجاع دادن به شعبه 8 بازپرسی دادگاه انقلاب قزوین. بدون اطلاع قبلی، بدون فرستادن ابلاغیه، روز 28 تیر ماه همسرم را به دادگاه الکترونیک برده و آنجا خواستن اتهام را به ایشان وارد کنن، اما همسرم گفتن که این دادگاه را قبول نداره و بدون حضور وکیل حضور نمییابد. برای همین شعبه 8 دادگاه را به 4 مرداد موکول کرده. جالب اینجاست که ابلاغیه که امروز به دست همسرم رسیده در آن نوشته شده عدم حضور شما مساوی جلب است. خطابم به دادستان کرج آقای مددی و دادیار شعبه 8 دادسرای عمومی قزوینه. آیا شما نمیدونید که منوچهر بختیاری بیش از 814 روزه در زندانه و بیش از 376 روزه که در انفرادی به سر میبره؟ حال وقتی ایشان در اسارت رژیمه، چطوری میخواید شما جلبش کنید؟ آیا قرار است از سیاهچال قرون وسطایی به سیاهچال ما قبل تاریخ فرستاده بشه؟ شرم کنید. منوچهر بختیاری هیچ گناهی نکرده. او دادخواه فرزند و دادخواه آب و خاک ایران است. او یک وطن پرست است. منوچهر بختیاری را آزاد کنید. پاینده ایران.